گفتار اندر ستایش پیغامبر. نگه کن سرانجام خود را ببین، که کاری نیابی بر او برگزین. به رنج اندر آری تنت را رواست، که خود رنج بردن به دانش سزاست. تو را دانش دین رهاند درست، در رستگاری بباید جست. دلت گر نخواهی که باشد نژند، همان تا نگردی تن مزدمند. چو خواهی که یابی ز هر بد رها، سر اندر نیاری به دام بلا. بوی در دو گیتی ز بد رستگار، نیکوکار گردی بر کردگار. به گفتار پیغامبرت راه جوی، دل از تیرگی ها بدین آب شوی. چه گفت آن خداوند تنزیل و وحی، خداوند امر و خداوند نهی. که من شارستانم علیم درست، درست این سخن گفت پیغامبر است. گوایی دهم کاین سخن رای اوست، تو گویی دو گوشم بر آوای اوست. خردمند گیتی چو دریا نهاد، برانگیخته موج از او تند باد. چو 70 کشتی بر او ساخته، همه بادبان ها برافراخته. یکی پهن کشتی به سان عروس، بیاراسته همچو چشم خروس. محمد بدوی اندرون با علی، همان اهل بیت نبی و وصی. اگر چشم داری به دیگر سرای، به نزد نبی و وصی گیر جای. گرت زین بد آید گناه من است، چنین است و این دین و راه من است. بر این زادم و هم بر این بگذرم، چنان دان که خاک پی حیدرم. نگر تا به بازی نداری جهان، نه برگردی از نیک پی همرهان. همه نیکیت باید آغاز کرد، چو با نیکنامان بوی هم نورد. از این در سخن چند رانم همی، همانش کرانه ندانم همی.